بی‌نظیره. گیاه قاصدک رو تو طبیعت اگه ببینید ممکنه فکر کنید خیلی زبر و تلخه و حتی حیوانات وحشی هم نمیخورن، اما برخلاف اون چیزی که شما فکر میکنید، اگه قاصدک رو بشورید و هنگام شستن یه 10 دقیقه یک رو با مقداری نمک تو آب که توی ویدیو کاملش هم هست با آب و نمک بذارید نرم میشه، زبریش از بین میره، تلخیش از بین میره. با روغن زیتون رو به اضافه آب لیموی تازه سروش کنید. همینطوری که دیدید این سالاد بی‌نظیره. برای مشکل کبد اگه کسی داشته باشه، مشکل یبوست اگه کسی داشته باشه، دنبال دارو و دنبال چیزهای دیگه نرید. این قرن هاست پزشکان ایرانی اینو تجویز میکنن و امتحانشو پس داده. شب و روز خوبی رو براتون آرزو میکنم و از خوردن این گیاه غافل نباشید.